درود خدمت دوستان عزیز. امروز میخوایم یه دونه موتورخونه داخل یک ویلا رو سیستم روشناییشو کار بندازیم. در آینده برای برقکشی پمپ و نصب تابلوهاش هم حتما ویدیوها رو داریم. منتها الان تازه کار داره شروع میشه، هنوز کار تاسیساتش هم انجام نشده، لوله کشی و گاز کشی، و میخوایم روشنایی رو راه بندازیم تا برسیم به پمپ ها. بریم یه شرایط کلی من نشونتون بدم از داخل موتورخونه که ببینیم به چه شکله. دوستان همینطور که میبینید موتورخونه پله میخوره میره پایین و تقریبا زیر زمین، البته تقریبا یه پنجره کوچیکی داره که هم باعث نورگیرشه هم گردش هوا. این کابلی که میبینید از روی دیوار رد شده اومده، این کابل برق اصلی هستش که این کابل رد میشده میره به سمت سرایداری که الان دقیقا پشت سر ما هستش و این قسمت لوله ها رو که مشاهده میکنید اینجا یه سری پمپ و مشعل نصب میشه. این قسمت هم همینطور برای تسویه و گردش آبه. بریم جلوتر، نور خیلی کمه. دوستان این کابلا که میبینید همینجوری از دل دیوار در اومده بیرون، اینا مربوط میشه به روشنایی جکوزی و استخر که اینم در آینده حتما نصبشون رو فیلم میگیرم، نصب تابلو، نصب خود چراغا، همشون رو براتون ویدیو میگیرم. کابل اصلیمون از اون بالا وارد شده و همینطور که میبینید روی دیوار آویزونه و این قراره داکت کشی بشه و بره داخل داکت. چون محیط رطوبتی میشه، ببینید حتی اینجا هم ما یه سری لوله داریم بین این خرطومیا و کابلا، یه سری لوله هست. ببینید این شیرشه، این هم همینطور یه سری لوله هستش که این لوله ها هم دوباره پمپ نصب میشه روشون. و ما الان میخوایم از در که وارد میشیم، ببینید در به سمت راست باز شده و ما این قسمت که نردبون گذاشته شده یه دونه پریز و یه دونه کلید میذاریم. متاسفانه کسی که اینجا رو کار کرده، من که فکر میکنم اصلا برق کار نبوده، نه که بخوام توهین کنم، و یعنی اینکه شخصی که این لوله رو کشیده شغلش برق نبوده. یه دونه لوله گذاشته اینجا و این لوله متاسفانه ورودی برق نیست، این لوله خروجی برق به سمت کلید پریز بیرون و اون کلید پریز بیرون هم فقط از همین لوله تغذیه میشه. یعنی یه دونه از اینجا لوله رفته تا اون کلید پریز و از اون کلید پریز هم رفته به اون روشنایی که نصب کردیم. ما قراره روکار با داکت به این سیما برق بدیم. داکت از بالا میاد، از بالای در و رد میشه میرسه به کابل اصلی. کابل اصلی خب انشاباتش هنوز نه استاندارده نه قابل قبول، به خاطر اینکه اینا همه موقت داره انجام میشه. ببینید 2 سیم همینجوری اومده نصب شده، وسط سیم گرفته. اینجا قبلا کابل 2 تیکه بوده، به خاطر این سیم 2 تیکه نشده. موقت برق گرفته شده و قرار این کابل بیاد داخل داکت و هر جایی که تابلو نصب میشه کابل میاد پایین توی تابلو و دوباره برمیگرده داخل داکت و به مسیرش ادامه میده. خب بریم نصب داکت ها رو انجام بدیم و نصب کلید و پریزو. خب دوستان ما اینجا از کلیدهای بارونی استفاده میکنیم، توی بازار به عنوان صنعتی هم شناخته میشن. یک کلید و یه دونه هم پریز. قبل از هر چیزی ما باید کلید و پریزمون رو نصب کنیم روی دیوار. برای چی باید نصبشون کنیم روی دیوار؟ به این دلیل که اول جای کلید پریز مشخص میشه، بعد مسیر داکت کشی و طبق ورودی خروجی کلید و پریزمون انجامش میدیم.
پریزا دوتا پیچ دارن، این دوتا رو که باز کنیم قابمون جدا میشه. این دوتا پیچ که باز شد درش رو میبندیم که پیچا گم نشه و این درپوش رو برمیداریم. این هم مکانیزم داخلی هستش، این هم میذاریم کنار. دوتا گردگیر هستن که موقعی که سیما اینا میخواد بیاد داخلش نذاره گرد و خاک یا رطوبت و آب وارد بشه، که البته جلوی رطوبت و آب رو زیاد نمیتونه بگیره. کلیدها رو یه دونه پیشگوشتی میندازیم، اینو که در بیاریم دوتا هم پیچ مثل همون پریزه داخلش هست. اینم در پوش که برداشته میشه یه جوری باید بذارید کنار که پیچاش نیفته گم بشه. مغزیش هم مکانیزمشو میذاریم کنار و همچنین گردگیراشو. همیشه قابهای کلید و پریز داخلشون فرق دارن. میبینید که کلید 4 تا پین اینجا داره و جایی که مکانیزم رو نگه میداره از نظر قطری با جایی که مکانیزم پریز رو نگه میداره خیلی متفاوت هست و همیشه موقعی که میخواین علامت بزنین و سوراخ‌هایی رو انجام بدید حواستون باشه که مثلا اینجا رو من در نظر گرفتم برای پریز، حتما پریز رو بزنم. خب دوستان، ما اینجا چون سیما از توی دیوار در اومده میخوام که پریز رو بندازم روی این سوراخ، به دلیل اینکه جهت این لوله به سمت پایین هستش و ما اگر کلید رو زیر این ببندیم امکان داره که جایی که پیچ میخوایم بزنیم برای نصب این لولمون رو سوراخ کنه و سیم داخلش زخمی بشه. برای همین میبندم روی اینجا که سیمامون در امان باشه. کلید همیشه باید به سمت چارچوب در نزدیکتر باشه که کسی که میاد داخل دستشو دراز میکنه اول کلید رو پیدا کنه. اینجا پوشش دیوار سرامیک هستش و سطحش سره، برای همین برای علامت زدن از یه دونه ماژیک استفاده میکنیم. قوطی زیری کلید پریزمون رو میذاریم و علامت ها رو میزنیم. قبل از اینکه قوطی رو بخوایم برداریم قوطی بعدی هم میذاریم که علامت اونم بزنیم. چرا این کارو میکنیم؟ برای اینکه اولا وقتی که برداریم دیگه مشخص نمیشه حریم این. البته میتونید خط بکشید ولی بهتره که تا قوطی قبلی رو نگه داشتید سر جاش قوطی بعدی هم بذارید و علامتشو بزنید. اینجوری خیلی بهتر کنار هم دیگه نمایش دارن و متوجه میشید میخواید چی کار کنید. بسیار خوب، الان علامت ها رو زدم و مونده که با دریل دیوار رو سوراخ کنیم و پیچ رو پلاک کنیم. من از مته 7 استفاده میکنم برای نصب اکثر لوازم که سبک هستن و روپلاک 3 سانتی واشر دارم میزنم. با ضربات آروم شروع میکنیم که نوک دریل پرتاب نشه، بعد سرعت رو بیشتر میکنیم. دوستان این روپلاک 3 سانتی هستش، میبینید که لبش رو واشرم داره.
این به خاطر اینکه بیش از حد داخل سوراخ نره و با پیچ MDF هم میبندیمش. پروپلاکا رو میذاریم داخل سوراخ. و با یه چکش کوچیک یا انبرده است با ضربه های آروم میزنیم بره داخل. بعد از اینکه هم سطح دیوار شدن، دریل شارژی رو بر میداریم، تورک مترش رو میذارم رو 5، گیری بوکسش هم میذارم رو حالت 1 که قدرتی باشه. پیچ ها رو اول میذارم داخل قوطی پریزمون، پیچ ها رو با سوراخ پروپلاکا میزون میکنم و بعد شروع میکنم به بستن. بعد که پیچا بسته شد دوستان با دست محکم امتحانشون کنید که ببینید اگر یه موقعی دو شاخ سفت باشه داخلش بخوام بکشن در نیادش. خب الان که ما اینا رو نصبشون کردیم، نوبت میرسه به نصب داکتامون. عرض کردم این دیوار سرامیک سر هستش. ما روی دیوارهای سرامیک سر میتونیم از داکت هایی که پشتشون چسب دو طرفه دارن استفاده بکنیم و دیگه نیازی نیستش که به دیوار دریل بزنیم و دیوار آسیب ببینه. هر موقع هم اگر کسی خواستش که این سیستم رو عوضش بکنه، داکت ها رو سایزشون رو عوض بکنه، خیلی راحت میکنه و با کارتک جای چسبش رو اگر مونده بود روی دیوار تمیز میکنه. خب حالا باید اندازه گیری بکنیم جاهایی که داکت رو میخوایم بزنیم. در وهله اول در پوش رو برمیداریم. در پوشایی که باز میشه رو میذاریم کنار برای آخر سر که بخوایم بذاریم و اندازه‌گیری کنیم بذاریم روی داکتام. دوستان برای زدن داکتا ما به چند تا چیز احتیاج داریم. یکی قیچی ورق‌بر هستش برای بریدن داکت که حالا قسمتایی که میخوان داکتا به هم دیگه متصل بشن، یا سنگ فرز باشه که بتونیم ببریم. و اینکه یه دونه هم تراس پیشتون باشه که جاهایی میخواین عمود کار کنید یا افقی کار کنین حتما بتونین این کارتون رو صاف در بیارید. اگر جاهایی هم دیواراشون تهدار هستش اونجا دیگه سلیقه‌ایه، بعضیا میخوان با اگر سقف یا دیوار کجه با همون زاویه اون کار کنن. خب ما داکتمون رو اندازه میگیریم. من داکتم میخواد تا سقف بره، پس یه سمتش رو میچسبونم به سقف و سمتی که میخواد به قسمت پریز یا کلید چسبیده بشه از این قسمت شروع میکنم به بریدن. بعد از اینکه دو سمتش رو بریدم داکت رو کج میکنم و این قسمتش هم جدا میکنم. البته این روکش چسبش حالت نایلون بود، بهتره که چسبش رو با کاتر جدا کرد. بعد از اینکه بریدیم اندازه گیری میکنیم ببینیم درست در اومده یا نه. خب بله کاملا میزان در اومده. بعد از اینکه میزان در اومد اون بالا من چون میخواد یه داکتم بچسبه به این بغل، یعنی داکت میره بالا، چون دوربین رو نمیتونم الان بگیرم بالا، روی همینجا بهتون نشون میدم. داکت میره بالا
و یه داکت دیگه میاد به بغل این داکت میچسبه و چون این سیم ها میخوام بیان بالا از اینجا خارج بشن، ما باید این قسمت داکتمونم یه برش بزنیم که سیم بیاد از اینجا و از این قسمت بره داخل داکت بغلی. این حالت 90 درجه کار کردنه. توی ویدیو من الان دستنها هم و فرصتش نمیشد. شما میتونید با خطکش گونیان از قسمت پشت خط بندازید و با سنگ فرز فارسی برش کنید. همین قسمت رو به صورت فارسی ببرید. عرضم به حضور شما که مثلا میتونید همین 2 سانتو اگرم سنگ فرز نشید این 2 سانتو علامت بزنید اینجا. اینو که بریدید این قسمت پشتش هم به صورت شیبدار ببرید که فارسی بشه. ولی خب با سنگ فرز یا با دستگاه فارسی بر خیلی بهتر در میاد. این دیگه ساده ترین روش کار کردشه. خب دوستان، ما الان اینو باید کار بذاریم و همزمان با کار گذاشتن تراز حبابیمون هم میذاریم کنارش روی دیوار و سعی میکنیم این حباب وسط باشه و چسب رو بچسبونیم به دیوار. دوستان یه نکته هست تو این قسمت که من چون فیلم بردار ندارم بعد الان گوشی رو بیارم این قسمت که برای شما فیلمشو بگیرم متوجه بشید. اگر گوشی یه مقدار لرزید منو ببخشید، به خاطر اینکه با یه دست باید گوشی رو بگیرم، با یه دستم هم کار رو انجام بدم. دوستان ببینید داکتای چسبی رو وقتی میخواید کار بذارید، بذارید برم بالای نردبون. ببینید من قسمتی از چسب بالا رو روکشش رو برداشتم و وقتی تراز کردم قسمت بالا رو چسبوندم. قسمت پایینم میزون کرده بودم با وسط کلیدمون. پس وقتی قسمت بالا مهار شدهش دیگه تکون نمیخوره از جاش، قسمت پایین رو با دست نگه میدارم که از جای این وسط تکون نخوره و همینجور که داکت به دیوار چسبیده، البته با 2 دست باید این کار انجام بشه. یه دستتون روی داکت باشه که این قسمتش که هنوز نچسبیده تکون نخوره، اون قسمتش هم که چسبیده و مهار شده این روپوش چسب رو همینجوری میکشید میاد پایین. همینجوری که این روکش رو میکشید میارید پایین، پشت بندش چسب میچسبه روی سرامیکا. میگم که این دستتون هم باید از این ور روی داکت باشه. ببینید به این شکل یه دست من اینجا روی داکته که تکون نخوره، با دست دیگه این روکش چسب رو همینجوری میکشم. ببینید به این قسمت آخر که رسید اینجاها رو میچسبونم و این آخرش هم کنده میشه به همین راحتی. بعد از اینکه روکش کندید حتما داکت رو فشار بدید تا خوب به دیوار بچسبه. توی بازار داکت‌های پشت چسبدار چند نوع هستن. یه سریاشون هست پشتشون کاغذهای زرد رنگ داره که اونا مکافات واقعا. باید اول کاغذشو بکنی بعد بخوای بری نصب بکنی. به هیچ عنوان این روشی که من گفتم و روش نمیشه اجرا کرد. به خاطر اینکه تا میای بکنی هی این کاغذ از بغل پاره میشه و میبینی که مثلا 10 سانتش کندی بقیهش مونده. دوباره باید داکتو برداری کاغذ رو بکنی. ولی این نایلونیا به هیچ وجه پاره نمیشن و وقتی شما از سرش شروع میکنید برداشتن همینطوری که من برداشتم تا آخرش کنده میشه و خیلی هم چسبشون محکم تره. یه سری دیگه هم هستش چسباشون ژله‌ای ضخامت خیلی نازکی دارن، برای جاهایی که یه مقدار پستی بلندی داره اصلا مناسب نیستش. به نظر من اینایی که چسباشون مشکی هستش مثل این و روکش مشمعی داره خیلی بهترن. دوستان عزیزم همینطور که میبینید از روبرو اینا قاب کلید پریزاییه که بسته شده،
سمت راستی پریز هست، سمت چپی کلید. این هم داکتیه که روی کلید قرار گرفته و به سمت بالا رفته و از بالا هم به سمت چپ هدایت شده. این هم اون قسمتی که بهتون گفتم برش میدیم برای اینه که سیم از اینجا بیاد و اینجا بچرخه به سمت چپ. ببینید، برای همین ما روکشو برداشتیم. میرسه نوبت روشنایی که اینجا روی سقف میخواد انجام بشه و نظر من این بودش که ریسه های خطی بخوره. 2 تا لاین ریسه خطی میخوره سر تا سر، برای اینکه شخصی که تأسیسات کار هستش یا هر تخصص دیگه‌ای داره اینجا کار میکنه، موقع کار کردن سایه نداشته باشه و همه جا یه دست روشن باشه. این ریسه های خطی به خاطر اینکه سر تا سر LED دارن، ببینید، برای اینکه سر تا سر LED دارن از چندین جهت مختلف نور رو پرتاب میکنه، برای همین سایه به وجود نمیاد. آخر کار بهتون نشون میدم. قبل از اینکه بخوایم اینا رو نصب کنیم باید دونه دونه تست بکنیم که بعد از اینکه نصب کردیم متوجه نشیم که قطعی دارن یا خاموشی دارن و بخوایم دوباره باز کنیم و دوباره ببندیمشون. اینا ضعفی که دارن سر و تهشون جای پیچ داره و ما اصلا اینجا روی سقف نمیخوایم سوراخ‌کاری انجام بدیم. برای همین با چسب آکواریوم پشتشون رو چسب میزنیم و میچسبونیم به سقف. برای امتحان کردنشون هم از یه 2 شاخه و یه دونه سوکت کمک میگیریم. بعد از اینکه سیما رو بستیم توی ترمینالا، این سیما رو باید توی 2 شاخه‌های تخت قشنگ سر جای خودشون بچرخونیم و ردشون کنیم تا یه موقعی لای این پلاستیکا نمونن و آسیب ببینن. این طراحی که شده به خاطر اینه که اگر سیم کشش اومد توی ترمینال فشار نیاد و اینجا فشار متوقف بشه. در به 2 شاخه هم میبندیم. دوستان، برای که این کار انجام بدید حتما از این سوکت های مادگی استفاده بکنید که اگر دستتون خورد و برق نگیره. یه سمت این ریسه ها سوکت نری هست و سمت دیگه سوکت مادگی هستش. ببینید، این سمتش سوکت مادگیه و این سمتش سوکت نری هست که اگر شما از این استفاده بکنید امکان اینکه دست بهشون بخوره خیلی زیاد و برق میگیره. ما دونه دونه این 2 شاخه رو میزنیم به برق و توسط این سوکت متصل میکنیم که ببینیم کدوماشون سالم هست و سالما رو استفاده میکنیم و چسب میزنیم میچسبونیم به سقف. دوستان، وقتی میخواین پشت این ریسه ها رو چسب بزنید دقت کنید که روی این درپوشاشون چسب نزنید. این شما بعد از اینکه میخواین عوض کنید این درپوشا وقتی در بیاد میتونین ریسه ها رو از همینجا خارج کنید و عوض کنید بدون اینکه نیاز باشه این تلق رو عوض کنید. نکته دیگه ای هم که هست، از جهتی که برق میخواد وارد بشه، تغذیه که میخواد بکنه سوکت نری تغذیه کنه، چون به جهتی که میخواد برق از خودش خارج بکنه باید سوکت مادگی باشه. بعد از اینکه چسب رو زدید میرید برای نصب روی سقف. خب دوستان، برای اینکه علامت ها رو بزنید، برای اینکه همه ریسه‌هاتون توی یه خط صاف در بیاد، با
دیوار همه جا رو متر بزنید. من یه دونه علامت اینجا زدم، یه دونه هم 50 سانت جلوترش میزنم، تقریبا 50 سانت. یه دونه هم یه مقدار جلوتر. که وقتی میخوام ریسه رو بچسبونم روی این خطا میچسبونم، برای اینکه توی طول مسیر مخصوصا وقتی که روشن میشن کج و کوله نباشن و کارتون تمیز باشه. ما تغذیه برقمون از این قسمت میخواد وارد بشه، پس سوکت نری باید این سمت باشه، مادگی به سمت جهتی که ادامه ریسا هستن. این سوکت نریمون هست و شروع میکنیم به چسبوندن. ریسمونه که روی خط چسبوندیم، با یه دستمون نگه میداریم و با دست دیگه میکشیم روی ریسه تا همه جا به سقف بچسبه. به همین سادگی. اینجا محیط به شدت شرجیه، یه محیط بسته است، خیلی کار کردن توش سخته. همینطور ادامه بدیم تا آخر. دیگه من بقیه رو مزاحمتون نمیشم، همه رو میچسبونم و آخر سر ببینیم چطور شده. خب الان چند روزی گذشته از نصب این چراغا. برای اینکه من روز اول که اومدم اینا رو وصلشون کنم، چسبای سیلیکونی هنوز شل بودن، کنده می شدن و الان چند روزی گذشته و دیگه فشار این سیما نمیتونه چسبا رو جدا بکنه. خب دونه دونه فیشار رو بزنیم. خب عزیزان، همینجور که مشاهده میکنید توی تمام فضا یک دست هست و هر جایی که شما برید اصلا سایه‌ای نمیبینید. ببینید الان این چهارپایه روی زمینه، ولی به خاطر اینکه از تمام جهات نور بهش میتابه، زمین رو روشن میکنه، هیچ سایه‌ای نداره. و حین کار کردن اینجا چون تأسیسات زیاده، کسی که میخواد کار کنه اینجا به راحتی میتونه کارش انجام بده و یه همچین نورپردازی واسه تأسیسات لازمه. هر کسی که بخواد یه کار اجرایی انجام بده با دل و جون رضایت کار میکنه. خب این کار یه مقدار هم حالا داد کشی داره برای اینکه سیما پنهان بشه، اما نهایت کار من خواستم نورپردازیشو نشونتون بدم، به همین شکل هستش. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوهای دیگه همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.